چطور بچه دور بر شما اومدیم با فرست ایمپرشن یا تجربه من بعد از حالا یک مدت به خصوصی از اسلم دانک. اینا از اون سری ویدیویی که عقب افتاده میخوام اوکیشون کنم. قطعا یک سری چیزا رو یادم رفته، احتمالاً این حرف رو حالا پشت سر هم دارید میشنوید، ولی اگر به خصوص روی این ویدیو اولین بار کلیک کردید یه چند تا ویدیویی بوده که میگم عقب افتاده، الان دارم رکوردشون میکنم. حالا یه مقدار کلی تره یا شاید به نظر به هم ریخته تر. اولا که عجب ریلیز عجیب غریبی بود، یعنی هی نگاه میکردم کی میاد و حس میکنم یک سال که هیچی، انگار 10 سال منتظرش بودم. چرا؟ من اون تایم خیلی با دقت منتظر اسلم دانک و گادزیلا بودم، سر همین پشت سر هم چک میکردم، ولی اسلم دانک واقعا عجیب بود. آقا کی میاد بالاخره؟ چرا یه ماه دیگه به زبان پرتغالی میاد، 3 ماه گذشت تو فرانسه و 3 تا کشور دیگه رفت رو پرده. بابا با اکچوال فاک بیا دیگه، که آخرم اومد و دوست داشتنی بود. ولی خب با بهترین چیزی که شاید بتونم تجربه‌مو مقایسه کنم و مثال بزنم، برزه که 1997 شاید بگی از چه جهت. الان بهتون میگم. ببینید برزه که 1997 خیلی کلی دارم میگم یک تجربه به شدت کات شده و پکتیه از مانگا که باعث میشه اگر شما طرفدار اون چیز باشید لذت خیلی بیشتری میبرید تا یک نیو کامر که میخواد برزک رو تجربه کنه و اینطوری که خب چرا الان تمام اون چیزایی که از اثر تعریف میشه من اینجا حس نمیکنم. همین، یعنی چیز دیگه ای نیست. و به شدت حس پکت بودن میداد اسلم دانک به عنوان یه انیمه تریدی که اصلا نه تنها خوب بود، فوق العاده بود. ساوند افکت واقعا تو مغزتون داشت پخش میشد. بیشترین چیزی که 10 بار نوشتم و وایس گرفتم همون موقع ابراز ناراحتی و احساسم نسبت به این کوتاه و جمع و جور بودنش بود که اینطوری بودم کاش 3 ساعت بود حداقل. من اون انیمه قدیمیش هم ندیدم، ولی تجربه از مانگا داشتم و خب یک سری جاها اون پیسی که داره حس میکنم خیلی میتونست ایمپکت فول تر باشه اگه یه مقدار طولانی تر بود. و الان بعد گذشته یه مدت مانگاش تو ذهن من بیشتر هک شده هنوز هم که هنوز تا انیمه، چون حس میکنم انگار داره کم میذاره. و حتی شاید به نظرم برای کسی که به انیمه و بسکتبال علاقه داره هم پیشنهادش سخت باشه. نه اینکه بده، پسر داریم راجع به اسلم دانک صحبت میکنیم، نو سام هیستوری، مانگایی که انقدر تاثیرگذار بوده تو ژاپن که خیلی قابل توجهه. صرفا کافیه سرچ کنید هاو اسلم دانک ایمپکت ژاپن. و خب وقتی با همچین اثری طرفی مشخصا نمیتونه و نتونسته موفقیت خودش رو تو انیمه اون شکل تکرار کنه یا اهمیت خودش رو نشون بده، یا شاید دیگه به خاطر اینکه خب انقدر ما اومدیم جلو قرار نیست چیزهای تاثیرگذار اون شکلی تکرار بشن، حالا چه همون اثره باشه چه یه چیز دیگه بیاد. خیلی محدود و شانسیه که مثلا یه اثری بیاد که یهو یک تاثیرگذاری خیلی عجیب و غریبی رو بذاره روی قضیه. ولی بیشتر اون چیزی که تو ذهنمه، یه مثال دیگه شه مثلا میشه با کسلوانیا زد. کسلوانیا خیلی گیم مهمیه توی اینداستری گیم، یکی از مهمترین هاست. مگامن هم گیمای مهمیان، ولی به خاطر اینکه مثال دارم میزنم که گیمرها متوجه شن، ولی به خاطر اینکه گیمایی که الان میان شاید اون سبک مگامن توری رو نداشته باشن، اون لگسی مگامن به جا نمونده، اون اهمیت فراموش شده. ولی ما هنوز که هنوزه یه چیزی داریم به اسم مترویدوینیا که طرف پیش میگه لذت میبره، درجا میرسه به کسلوانیا. هنوز اون لگسیش نه تنها زنده مونده، بلکه میفهمی چقدر تاثیرگذار بوده، چقدر خفن بوده. حالا شاید حتی مثال پیچیده‌تری زدم، ولی به خصوص راجع به کسلوانیا اینو گفتم که بگم مثلا کسلوانیا انیمه‌ش من هنوز یه ذره سخته برم ببینم، چون بچه‌ها میبینن و اینطوریان که این چی داره الان، این چیش خواسته، و اینطوری هم بیخیال. یعنی واقعا اون تجربه هر رو نمیتونه بازسازی کنه، نمیتونه مثلا نمیدونم به خاطر اینکه یه اثر جدیده و مثلا تو 2024 داریم تجربهش میکنیم اهمیت خودش نشون نمیده. و کلا این یک بخش به خصوص حرفمو برای من جای استادی داره، باید بشینم یه مقدار راجبش فکر کنم و ببینم چه عواملی دقیقاً باعث میشن که یک اثر بتونه دوباره اون تاثیرگذاری رو تو طول تاریخ به خودش داشته باشه. و با خیلی چیزا هم حالا میشه مثال زد. هنوزم دوست داشتنیه و احتمالاً بازم بهش سر بزنم، اما صرفا به خاطر اینکه حال ندارم بشینم 100 اپیزود انیمه قدیمی رو ببینم، یا اگه بخوام مانگا رو همینطوری نگاه بهش بندازم انگار تجربه اسلم دانک اونقدر بد نباشه، میدونید. و متاسفانه اون موقع به خاطر حالا اون شدتی که منتظر بودم، تصوری که داشتم، تمام متنی که نوشتم، وایسی که نوشتم، یه حالت قرقر و خستگیه که ای بابا چرا مثلا اون لحظه‌ای که توی مانگا من یه فریم دارم اینا دست میدم و هم چقدر خفن بود، چقدر تاثیرگذار بود، هولی شت، تو میبینی که اینا چطوری وسط بازی مثلا کاراکترشون دیولپ میکنه، ولی انگار تو انیمه حس نمیشد اون همکاری یا اهمیت پاس دادن و چیزها که نمیدونم واقعا. اگه از دهن من میشنوید فرست اسلم دانک میتونه تجربه شروع خوبی باشه که سراغ انیمه قدیمی و مانگاش هم برید، ولی از طرفی ممکنه خراب هم بکنه، چون خب عملا با جزئیات خیلی کمتری به نسبت مانگا طرفید و از اون طرف اول تا آخر مانگا رو شما دارید
دارید میبینید دیگه. یعنی الان شما فرست اسلم دانک رو ببینید، بعد سراغ مانگا برید چپتر آخر رو بخونید، اینطوری که خب وات فاک. حالا اصلا فرست اسلم دانک به خصوص هیچی، ولی به نظرم بهتره یه تجربه از اسلم دانک یا ریل حتما داشته باشید و بعدم از اونور اگه از اینو خوشتون اومد یا نیومد یهو بزنید به وگابان که اصلا به عجب تجربه و مسیری بشه. و هنوزم میگم اثر بدیه نه، ولی مثل این میمونه که این مثلا من چندین بار زدم یکی بگه آقا سیزن 5 گیم آف ترونز هنوز از 90% سریال ها بهتره سیزن 5 به بعد، ولی خب هنوز گیم آف ترونز ها عزیزم. مشخصا اگه ویدیو دیگه دیده باشید جز ویدیو من، تعریف های مخصوص به خودش رو شنیدید و من نقضشون هم نمیکنم. حتی راجع به این که چطور کفش هاشون داستان خودشون رو میگه یا کاراکترها رو، چیزای زیادی توش هست که باید سراغ کالچر و چیز میذاش برید بفهمید. و میگم اوکی من با اون اکثر ویدیو مخالف نیستم، ولی ترجیح میدم به این بخش قضیه هم نگاه کنم، مگر نه باز در نهایت داریم راجع به انیمه اسلم دانک صحبت میکنیم که خیلی بهتره تا چیزی مثل اسپیس جم یا کانتنتی که اصلا بسکتبال نمیگیره. یه موقع‌ها بهترین بسکتبال مووی همه زمان‌ها احتمالاً نه، ولی اون سالی که اومد و چند سال اخیر قطعاً. حتی اگه اشتباه نکنم، حالا باز من خودم بیشتر درگیر این چیزا بشم، ولی انیمه قدیمی هم درگیر دراما بوده و دقیقاً قبل مسابقه اصلی و آرک آخر کنسل میشه و تئوری پشتش هست که حالا چی بوده چی نبوده مهم نیست. شاید استودیو می‌خواسته مسیر متفاوتی بزنه، ولی چون مانگاکا کنترل کامل داشته و نذاشته بهش کلاً کنسل کردن. و به خاطر اینکه انیمه قدیمی رو من ندیدم دقیق نمیدونم، مثل اینکه مثلا این انیمه جدیدی که اومده یا حالت ادامه اون انیمه قدیمی یا کامل کردن یک چیز ناتموم بعد مثلا 10 سال بوده، دقیق نمیدونم و این چیزا رو حالا باید یه مقدار خودم پیگیر بشم. و خب اهمیت داره دیگه، وقتی شما بک‌گراند قضیه رو بدونید یک سری تصمیم ها واسهتون قابل توجه تر میشه. و اینم رندوم بگم بین اون ورزش‌های مین استریم بسکتبال رو من بیشتر چیزهای مختلف دوست دارم، ولی هنوز اونقدر ازش سر در نمیارم. پس هر موقع بخوام درگیر محتواش بشم اینطوری هم احتمالاً من نمیفهمم دیگه. و خب اسلم دانک اصلا اینطوری نیست، برید نگاه کنید، نیازی به دانشی از بسکتبال نداره. و بخوام حرفامو تمام کنم، تو بدترین حالتی که من به این اثر برفرض 2 از 5 بدم یا 3 از 5 اصلا من مهم نیست، حرفم نهایت برام لذت بخش و خوبه، چیز بدی نیست برام. من هنوز یه چیز 5 از 10 میتونه برام لذت بخش باشه، هیچ میتونم دوباره هم سراغش برم. و همونطور که گفتم من یه مقدار مثلا از اول دیسپوینت شده بودم که باعث شد شاید کمتر لذت ببرم، ولی از یه جایی هم که منو گرفت واقعا خوب داشتم لذت میبردم. و همین، چیز دیگه نمیمونه در رابطه با اسلم دانک. نظر شما چی بود راجع به اثر؟ انیمه قدیمیاشو دیدید یا ندیدید؟ راجع به اون درامه چیزی میدونید یا نمیدونید؟ اگه چیزی به خصوصی میخواید اسپویل شاید بکنید تو کامنت ها حتما بگید. هرچند که من همیشه میگم ویدیوهای من بهترین تجربهش در حالتیه که شما اثر رو از قبل مصرف کرده باشید، تجربه کرده باشید، ولی خب بازم اوکی دیگه. و همین، دمتون گرم و شب روزگار خوش.